عمر روی پل ایستاده. دعا آماده انفجار احساسی و اصیل آماده است که رازها رو فاش کنه. بعد از این قسمت هیچ چیز مثل قبل نمیشه. درود، دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به شربت زغال‌لخت قسمت 107 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. عمر پریشون میشه از صحبتهای فورکان و میاد بیرون و موقعی رفتنم پیشنهاد صبحونه هاکان رو قبول نمیکنه. میره به همون جاده‌ای که توش تصادف شده بود و میبینه که اومدن دوباره دارن تابلو عبور حیوانات رو نصب میکنن و میگن اینجا هر شب تصادفه. فاتح و دعا یکم با هم کلکل میکنن و میان سر میز صبحونه. فاتح دوباره از گیر افتادن اصیل صحبت میکنه و عبدالله خان بهش هشدار میده که این شرکت ما هستش. اعتبار ما آسیب میبینه اونجا. ایشیل قضیه بوتیک زدنش رو عنوان میکنه و میگه اگر من مثل دعا بچه داشتم میتونستم یه جور دیگه ای زندگی کنم. دعا میگه من به خاطر بچم توی خونه نموندم که فاتح نمیذاره برم سر کار. فاتح دوباره بهش میخنده و میگه فرض کنیم که رفتی سر کار. میتونی چقدر پول در بیاری؟ بشین از بچت مراقبت کن. در ضمن فارغ التحصیلم که نشدی هنوز. دعا میگه بگذریم افتتاحیه کیه؟ ایشیل میگه عبدالله خان دوست نداره که افتتاحیه بگیریم. راستش نمیخواد که مردم بگن که زنش بوتیک داره. برای منم اهمیتی نداره. انقدر اتفاقات بدی تجربه کردیم که میخوام اونا رو فراموش کنم. آسوده از دست اصیل عصبانی و اصیل نیومده سر صبحونه. نورسما به آسوده میگه مامان امروز بریم خرید. فراز از این کلمه مامان گفتن نورسما متعجب میشه و آسوده میگه آره نورسما از دیروز به هم مامان گفته. عمر با حال بد میاد خونه و در جواب سویلای و سلماز خانوم پرخاش میکنه و بعدم میگه ببخشید من یه مقدار ناراحتم. جریان اتفاقی که توی زندان گفته شده بوده و برای آذرخش تعریف میکنه. از بیمارستان مصطفی زنگ میزنن به عبدالله خان و میگن دیشب یه زلزله همجوار شهرمون رخ داده. بیمارستانم آسیب دیده. ما بیمارا رو منتقل کردیم بیمارستان دولتی ولی زنگ زدیم اگر میتونین مصطفی رو بیاین ببرین چون که همینجوری هم 2 هفته بعد مرخص میشد. عبدالله خان نمیدونه که اینو چجوری توی خونه مطرح کنه ولی با مقدمه چینی میگه و دعا مخالف اومدن مصطفی و ایشیل پیش خودش فکر میکنه که بهتره که مصطفی جلوی چشمش باشه. به شوهرش میگه اگر قراره بیاد نمیشه کاریش کرد. تو برو دنبالش. دعا بعد از رفتن عبدالله خان به ایشیل میگه ما توی خونه بچه داریم چرا زود قبول کردی؟ ایشیل میگه چیکار کنم؟ شوهرم پریشون شده. بیرسن همه رو شنیده و میره به ذوالفقار خبر میده که قرار مصطفی برگرده. ایشیل وقتی که عبدالله خان داره میره میگه درسته که تو این شرایط نباید بگم ولی به پول احتیاج دارم برای خرید. یه 20-30 هزار تایی کافیه. عبدالله خان اول میگه این مبلغ زیاده و وقتی که ایشیل میگه ما میخوایم لباسایی برند بخریم قبول میکنه که فردا پول تو حساب ایشیل باشه. ایشیل زنگ میزنه به لئو و میگه نیم ساعت دیگه میام بوتیک. خبرای خیلی خوبی دارم. اصیل از دست فاتح عصبانی و به آبدین میگه تو مدت زمان کوتاهی باید برام یه نفر رو پیدا کنی. عبدالله خان زنگ میزنه به نیلای که نیلای رو هم با خودش ببره. ولی نیلای قبول نمیکنه و بعد با خواهش عبدالله خان راضی میشه. عمر خیلی پریشونه و دوست داره که با آذرخش شب بشینن و صحبت کنن ولی آذرخش میگه شب نیلگون و هاکان رو دعوت کردن. فاتح به یوسف میگه برو ببین میتونی آتویی از این آبدین و اصیل در بیاری که بتونیم اصیل رو از اینجا بندازیمش بیرون. اصیل میاد تو اتاق فاتح و از جریان دیشب صحبت میکنه و فاتح میگه نکنه اومدی عذرخواهی کنی. اصیل میخنده و میگه من اومدم دستی که نتونستم بشکنمش رو ببوسم. پرچم سفید نشون میدم. فاتح و زنش رو به شام شب دعوت میکنه. بعدش هم میره اتاق آسوده و اظهار ندامت میکنه و میگه سعی میکنم که دیگه همچین اتفاقاتی پیش نیاد. آسوده بهش میگه کاری نکن که اینجا منو سرفکنده بکنی. همینطوری هم این پسره که هیچی بارش نیست مغرور شده. ایشیل و لئو رفتن یه مغازه پایین شهر اجاره کردن و بقیه پولش رو میخوان به جیب بزنن. ایشیل راجع به برگشت مصطفی صحبت میکنه و به لئو میگه برو یه سری لباس فیک بخر اینجا رو پر از لباس بکنی. نورسما به فراز زنگ میزنه و فراز منتظر دوست دخترشه توی هتل و همون موقع دوست دخترش سر میرسه. نورسما میگه زنگ زدم حالتو بپرسم و خیلی دلم برات تنگ شده. فراز نمیتونه جوابشو بده و بعد از قطع کردن
دمت میگه داشتی با زنت حرف میزدی؟ فراز میگه یه یادآوری کوچیک بکنم، حق نداری درباره خونه و زنم حرف بزنی. عبدالله خان و نیلای میرن مصطفی رو ترخیص کنن و اونم خیلی خوشحال میشه و میگه فکر نمی‌کردم که بیاین دنبالم. من از اینجا هیچ چیزی نمیارم، فقط یه دفتر خاطرات دارم که با خودم برمیدارم و میارم. دوام توی اون هتلی که فراز با دوست دخترش قرار گذاشته با دوستش دیدار کرده و فراز رو اونجا میبینن و باهاش سلام علیک و احوال پرسی میکنن و دوام دوستش رو معرفی میکنه. یکم بعد که فراز میره دوست دعا بهش میگه این اینجا یه قرارای مشکوکی میذاره چون که رنگ و روش پرید وقتی که ما رو دید. فاتح از پولی که قرار پدرش از شرکت برداشت بکنه متعجب میشه و میخواد به عبدالله خان زنگ بزنه که یوسف میگه قرار مصطفی رو بیارن و الان در دسترس نیست و توی هلیکوپترن. فاتح بعد از اینکه اون مبلغ رو امضا میکنه میره پیش عموش و شروع میکنه به گلایه کردن که حالا میخواد برادرمون برداره بیاره. توی خونه دعا هم هست. دست از سرم بر نمیداره. تازه اصیل رو شکست داده بودم و راحت شده بودم. حالا یه موضوع دیگه پیش اومده. عمر خیلی حال و حوصله نداره ولی سعی میکنه که فاتح رو آروم کنه و بهش میگه زیاد هرس نخور. یه روز میبینی چیزایی که بهش اعتماد داشتی همه اونا رو زیر پا گذاشتی. عبدالله خان میخواد مصطفی و نیلای رو ببره خونه خودشون که وقتی نیلای میگه من خونه خودم میمونم مصطفی هم ترجیح میده که پیش نیلای و بچهش باشه. نورسما و فراز میخوان برن دیدن مصطفی و به فراز میگه امروز رفتم وسایل خطاطی خریدم. به زودی کارم رو شروع میکنم. حتی یه چیزی هم دارم آماده میکنم که به دیوار اتاق کارت بزنی. خیلی حس خوبی دارم. به حرفای تراپیستم گوش دادم و میخوام به خطاطی برگردم و دوباره عشقمون رو در آغوش بگیرم. خیلی دلتو شکستم و اذیتت کردم. بذار این وضعیت رو به بهترین حالت حل کنم. فرازو بغل میکنه و فرازم اشکش میگیره. فاتح توی خونه ناراحته که چرا مصطفی رو میخوام بیارن و به من هیچی نگفتن. با دعا یکم کلکل میکنن و فاتح به ایشیل میگه اون پولی که قراره بابام از شرکت بگیره به تو ربط داره؟ ایشیل میگه خیر باشه جانم، تو دخل و خرج ما هم میخوای دخالت بکنی؟ درسته که تو رئیس شرکت شدی ولی بابات هنوز نمرده و رئیس این خانواده است. ایشیل وقتی که میبینه عبدالله خان بدون مصطفی اومد بهش میگه بهتره که مصطفی رو بیاریم اینجا. بعدم علیرغم میل دعا میگه فردا با همدیگه بریم مصطفی رو ببینیم. مصطفی با بچهش حسابی بازی میکنه و وقتی که سوتا بچه رو میخوابونه مصطفی میگه من واقعا هیچی یادم نمیاد ولی معلومه که کار بدی کردم ولی یادم نرفته که تو هنوز به هم میگفتی مصطفیم و همیشه در کنارم بودی. نیلای نمیخواد به گذشته فلش بک بزنه ولی میگه هنوزم خیلی میترسم. باید یه مدت بگذره تا به این وضعیت عادت کنی. عبدالله خان و ایشیل راجع به بوتیک حرف میزنن و عبدالله خان میگه راجع به اون خیابونی که اجاره کردین من اصلاً مطمئن نیستم. ایشیل میگه بذار اونجا را بندازیم. در دسترس زنای پولدار نباشه از بالای شهر میان اونجا خرید میکنن. آذرخش نیلگون و هاکان و شام دعوت کرده و نیلگون داره از بچهش میگه و گریه میکنه و عمرم توی خودش و دستاش میلرزه. هاکان میگه چون هوا خراب بوده دوربینی چیزی نبوده ولی حتما روی سپر ماشینی که به دختر خورده باید جای ضربه باشه. وکیلمون یه راه حل داده. بریم لیست ماشینایی که سپر ماشینشون ضربه خورده رو در بیاریم. عمر یادش میاد که بعد از اون تصادفی که کرده بود و نفهمیده بود که به کی زده رفته بود سپر ماشینش رو درست کرده بود. نیلگون میگه انگار حالتون خوب نیست، دستاتونم داره میلرزه. عمر عذرخواهی میکنه و میره صورتش رو میشوره و از خدا کمک میخواد. فاتح و دعا میرن سر میز شام اصیل میشینن و اصیل صندلی رو برای دعا میکشه و فاتح هم میخنده به این کارش. یکم با هم گپ میزنن و شروع میکنن به سفارش دادن غذا. نیلای عنوان میکنه که فردا دعا و فاتح و ایشیل و بابا عبدالله میخوان بیان دیدنمون. از مصطفی هم میپرسه تو ایشیل رو یادت میاد؟ مصطفی میگه هر کی که میخواد بیاد. آره یادمه. البته دوست نداشتم که پدرم بعد از فوت مادرم ازدواج کنه ولی این زندگی اونه. نیلای میره برای مصطفی رخت خواب بیاره که سوتاب به مصطفی میگه تو به اون کاری نداشته باش. اون منو بخشیده تو رو هم میبخشه. مصطفی میگه چرا مگه شما چیکار کرده بودین؟ سوتاب میزنه زیر خنده. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم.
سر میز شام اصیل همه دارن شام میخورن و دوست دختر اصیل از راه میرسه و اصیل به دعا و فاتح معرفیش میکنه و میگه دوست دخترم آیلین. چشمای فاتح و دعا از کاسه میزنه بیرون و دعا یاد زمانی میفته که برای خرید ماشین رفته بودن از نمایشگاهی که آیلین توش کار میکرد ماشین بخرن و فاتح هم یاد اون شبی میفته که آیلین اومده بود خونه‌شون و دعا فهمیده بود که اینا با هم رابطه دارن. دعا حالش بد میشه و از جاش بلند میشه و فاتح هم به اصیل میگه بیچارت میکنم، بدبختت میکنم. بعد از رفتنشون اصیل و آیلین میخندن و میگن زود شراب بخوریم. دعا که دوباره داغ دلش تازه شده شروع میکنه به گریه کردن و داد بیداد کردن سر فاتح که تو برازنده من نیستی. من تو رو میخوام طلاق بگیرم. وقتی میرسن خونه هنوز بحثشون ادامه داره و تا اتاق خواب میکشه. دعا میگه من میخوام طلاق بگیرم و فاتح میگه فکر نکن که به خاطر دلخوشی الان باهاتم، دوستت دارم، ولی به خاطر جمره هیچی نمیگم و تحملت میکنم. اگر میخوای طلاق بگیری یا هر کاری بکنی برو بکن. خودت بودی که بدو اومدی پیش من و هی گفتی فلان زمان گرکمو طلاق بده. دعا زندگی به زمان بندی تو پیش نمیره. عمر نصف شب کابوس میبینه و از خواب میپره. آیلین میگه تو چطوری منو پیدا کردی؟ اصیل میخنده و میگه پیدا کردنت سخت نبود، ولی تو چرا پیشنهاد منو قبول کردی؟ آیلین میگه اولا که به پول نیاز دارم، بعدم عاشق اون فاتح احمق شده بودم. اون موقع خیلی عذاب کشیدم و اذیت شدم. دلم خواست ببینم که اون چطوری اذیت میشه و عذاب میکشه. اصیل میگه جواب معقولی بود، پس یه نقطه مشترکی با هم داریم. صبح اول وقت نورسما به مصطفی زنگ میزنه و وقتی که از ایشیل بد میگه مصطفی میگه استغفرالله اینطوری نگو، گناه داره. نورسما قرار میذاره که بره مصطفی رو ببینه. عبدالله خان سر صبحونه متوجه بحث دیشب دعا و فاتح میشه و ازشون سوال جواب میکنه و دعا هم همه جریان برخوردشون با آیلین رو تعریف میکنه. با فاتح بحثشون میشه و به فاتح میگه خفه شو. عبدالله خان عصبانی میشه و داد میزنه و میگه من نمیدونم اصیل عمدن این کارو کرده یا نه، ولی حل کردنش به خودتون ربط داره، من نمیتونم دخالت کنم، ولی جلوی بزرگتراتون نمیتونین داد بزنین و بگین خفه شو. دخترم مگه تو این مرد رو نبخشیدی و برگشتی؟ فاتح با تو هم هستم. کمال تب کرده و دوباره آذرخش استرس میگیره. عمر رفته پیش وکیل هاکانینا که ببینه قضیه سپر و اینا چی بوده. اونم تایید میکنه و میگه فقط اینطوری میتونیم قضیه رو موشکافی کنیم. عمر میپرسه شخصی که بهش زده اگر پیدا بشه زندانی میشه، حکمش چیه؟ وکیل میگه البته که زندانی میشه، یه دختر جوان کشته شده. ممکنه طرف الکلم خورده باشه که مجازاتش هم سنگین تر میشه و کم کم 10 سال زندان میره. هر کاری از دستمون بر بیاد میکنیم تا سنگین ترین مجازات رو بهش بدن. خانواده عبدالله خان میان خونه نیلای و مصطفی هم برخورد معقولی با ایشیل داره. ولی یکم استرس گرفته و دستاشو به هم میپیچه. بعدم از همه عذرخواهی میکنه و میگه نمیدونم چه کاری انجام دادم، ولی ممنون که از من دست نکشیدین. ایشیل ازش میپرسه یعنی هیچی یادت نمیاد؟ مصطفی میگه نمیتونم بگم که هیچ چیزی، ولی بعد از مرگ مادرم اصلا یادم نیست. میخوام تا جایی که میشه پیش نیلای و پسرم باشم. ایشیل بهش میگه اونجا خونه پدرتونه و درش به روی شما همیشه بازه. میخوان از جاشون بلند بشن که نورسما میاد دیدن مصطفی. عمر رفته کنار ساحل نشسته و داره با خودش فکر میکنه که چی کار کنه، تسلیم بشه یا نه. یوسف بهش زنگ میزنه و میگه بیا شرکت به امضات نیاز داریم. اصیل میره برای آسوده جریان دیشب رو تعریف میکنه ولی راستش رو نمیگه که خودش باعث اومدن آیلین شده. میگه اتفاقی و تصادفی بوده و فاتح و زنش هم عصبانی شدن. آسوده میگه کار خدا رو ببین، زندگی اینطوریه دیگه، یه اشتباهی میکنی 40 سال بعد پاپیچت میشه. فراز از دعاهای زیاد نورسما معذب میشه و وقتی نورسما به روش میاره میگه نه همچین چیزی نبوده، ببرم برسونمت خونه. فاتح میاد شرکت و توی راهرو اصیل رو میبینه و باهاش دست به یقه میشه و درگیر میشن و همه کارمندا و آسوده و عمرم میریزن بیرون و از هم جداشون میکنن و عمر میبرتش توی اتاق خودش. بعدم سرش داد و بیداد میکنه که تو چرا انقدر خودتو بزرگ فرض میکنی؟ از اون آینه‌ای که تو رو قولاسا نشون میده بیا اینور. مردم بیکار نیستن که بیفتن دنبال زندگی تو.
چون عموتم دارم این تذکراتو بهت میدم. به حد کافی هم دردسر دارم. آذرخش به عمر زنگ میزنه و میگه کمال تب کرده، منم استرس گرفتم. مامانم هم وقتی غر میزنه من بدتر میشم. میشه بیای خونه؟ فراز گوشی دومش رو روشن میکنه و میبینه که دمت بهش پیام داده. مستاصل میشه و یاد زمانی میفته که همه خانواده اونال توی بیمارستان بودن و نورسما با فراز ترشویی میکرده و فرازم توی بیمارستان با دمت آشنا میشه. اون زمان دمت مادرش بستری بوده و بعد از اینکه بهبود پیدا میکنه با همدیگه دیدار میکنن. پیش خودش میگه تو بدترین روزا مثل دارو پیشم بودی و به هم لبخند زدی و لبخند به روی لبم آوردی، ولی تا کی میتونم ادامه بدم؟ عبدالله خان توی خونه از ایشیل تشکر میکنه به خاطر اینکه مراعات همه چیزو میکنه و ایشیل هم میگه بذار به تامین کننده لباسا زنگ بزنم. لئو در حال خرید کردن هست و ایشیل بهش زنگ میزنه و 2 ساعت دیگه باهاش قرار میذاره که نمونه ها رو توی مغازه ببینه. بعدم از عبدالله خان میپرسه اگر بازم بخوایم خرید بکنیم به هم مبلغ میدی؟ عبدالله خان میگه تو اینا رو بفروش، من باز حمایت میکنم ازت. آسوده جریان اصیل رو برای فراز تعریف میکنه و بهش میگه امشب اصیل رو ببر بیرون، یکم با هم شام بخورین و حال و هواتون عوض بشه. عمر میاد خونه و آذرخش میگه من الان خیلی شادم، همه چیز رو به راهه، هر چیزی که میخواستم شده، ولی میترسم که این خوشبختی ادامه نداشته باشه. عمر یاد حرفای وکیل هاکان میفته. ایشیل میره مغازه و میبینه که لئو کلی خرید کرده و خسته است و یکم با هم گپ میزنن و کرکره ها رو میدن پایین و با هم به معاشقه میپردازن. نیلای برای مصطفی پیژامه و لباسای خونگی خریده. مصطفی میگه از من دست کشیده بودی که لباس برام نیوردی؟ ببین من نمیخوام اینجا سربارت باشم. نیلای میگه ببین من از اون زنای قرتی پرتی نیستم که بگم حوصله‌ام سر رفته یا افسرده شدم. ولی به مرور زمان عادت میکنی. من الان خوبم. تو فکرتو درگیر نکن. ایشیل برای همه اعضای خانواده یه دست لباس برند آورده و میگه میخوایم اینها رو بفروشیم. فراز و اصیل رفتن رستوران و فراز به عنوان اینکه مشکل دوستمه مشکل خودش رو عنوان میکنه که بین زنش و دوست دخترش گیر کرده. اصیل متوجه میشه که داره خودش رو میگه، به روش میاره ولی فراز زیر بار نمیره. اصیل میگه پسر عیاشی کردن و رابطه یه شبه با رابطه طولانی مدت خیلی فرق داره. بالاخره مشخص میشه. ولی زنی که لبش خندون نباشه به مرد آرامش نمیده. مرد رو افسرده میکنه. تو به اون دوستت بگو اگر زنش رو دوست نداره جدا بشه. فراز بحثو میکشونه به فاتح و راجب فاتح صحبت میکنن. بیرسن برای ایشیل بسته ها رو میاره و ایشیل میگه بسته ها رو سر موقع بیار که بدونم کدوم بسته کی رسیده. یه پاکت رو باز میکنه و یه بارکد پشت کارت پستال کیک هک شده. اون رو اسکن میکنه و میبینه که نوشته کیک به نظرت آشنا اومد؟ قاتل فردا صبح بهت زنگ میزنم. نورسما از مادر شوهرش سراغ فراز رو میگیره و وقتی که میشنوه با اصیل رفته بیرون بهش میگه چرا به من خبر نداده؟ شما که خبر داشتین چرا نگفتین؟ فراز اینجا زن داره چرا فرستادینش بیرون؟ آسوده میگه این به خودتون ربط داره که مشکلتون رو حل کنین، به من ربطی نداره. با عصبانی شدن و قهر کردن نمیتونی چیزی رو حل کنی. ازدواج یعنی کوتاه اومدن. تو فراز رو میشناختی، اون محتاج محبته. میخواد یه نفر ازش تعریف کنه. نورسما میگه اونو شما اینطوری بار آوردین که محتاج تعریف و توجه بشه و به خاطر سرزنشای بی پایان شما اینطوری شده. آسوده میگه من به عنوان مادرش مجبورم اشتباهاتش رو بهش بگم تا اصلاح کنه. ولی خب من زیادی لوسش کردم. آدم زمانی بزرگ میشه نورسما که پدر و مادرش رو به خاطر اتفاقاتی براش افتاده مقصر ندونه. تو هنوز بچه‌ای که اینطوری فکر میکنی. مصطفی و نیلای تو خونه تنها موندن و یکم با هم صحبت میکنن و گپ میزنن و رابطهشون بهتر میشه. نیلای به مصطفی میگه نمیخواد روی مبل بخوابی، برو توی اتاق خواب بخواب. فراز وقتی میرسه خونه مست و پاتیله و میزنه به لوده بازی و شروع میکنه به گفتن حقایق که نورسما وقتی صبح بلند میشم و میبینم که یه پاراگراف متن نوشتی اصلا هیچ کدومو نمیخونم، فقط مینویسم زن عزیزم معذرت میخوام. تو نتونستی منو درک کنی. چرا هیچ کسی منو اونطوری که هستم قبول نمیکنه؟ صبح وقتی که فراز از خواب بیدار میشه میبینه نورسما براش پیام داده که خیلی دوستت دارم همونطوری که هستی.
بعدم براش یه سینی صبحونه آورده و فراز شوکه میشه و میگه از دست من عصبانی نیستی؟ وقتی آرامش نورسما رو میبینه، نورسما رو بغل میکنه و رابطهشون بهتر میشه. ایشیل با استرس منتظر تماس فرد ناشناسه. یه مردی بهش زنگ میزنه و میگه قاتل، همه مدارک دستمه. ایشیل میپرسه تو کی هستی؟ چی میخوای؟ مرد میگه همه چیز به خودت بستگی داره. ممکنه که تا آخر عمر زندانی بشی. بهتره که یکم دیگه اذیتت کنم. ایشیل حالش خراب میشه و مرد رو میکنه به اصیل و آبدین و میگه چطور بود؟ همونطوری که میخواستین شد؟ اصیل میگه خیلی خوب شد. مرسی که تا اینجا همراه بودی. به نظرت اصیل دنبال انتقام از ایشیله یا میخواد حقیقت رو آشکار کنه؟ تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.